این آیه از قرآنی است که محمد صلی الله علیه وسلم آورده. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ان الله و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه و سلموا تسلیما. اگر من به شما بگم اجماعاً یک صلوات محمدی غرا خط بفرمایید. اگر این امر به صلوات و درود فرستادن، این امر دیگری هم هست که تحول آفرینه. صاحب کتاب التقاط الدرر و اقتطاف الثمر 40 فایده برای یک بار صلوات بیان کرده. 40 فایده. یکی این که خداوند بر اونها صلوات و درود میفرسته. هر کسی یک بار صلوات بفرسته خداوند 10 بار بر او درود میفرسته. اما این آیه هم از قرآن هست. قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله. ای پیامبر، از جانب من به امتت بگو اگر واقعا ادعای محبت خدا رو دارید، قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله، پس از من پیروی بکنید